جامعه ایران، مخصوصا توی سالهایی که من توش درس میخوندم، افراد رقابت شدیدی داشتن برای رشته های پزشکی و مهندسی. بازار رقابت بین دانش آموزان، مدارس و خانواده ها داغ داغ بود. خیلی از اون سالها و فضا دور شدم، اما شنیده های من حاکی از اینه که این داستان همچنان ادامه داره. با این وضعیتی که اونجا داشت، اما من عشق دیگه ای رو توی وجود خودم میپرستیدم. ورزش. چیزی که بهم حس خیلی خوبی میداد و دوست داشتم مسیر زندگیمو بر اساس این رشته پیش ببرم. یه روز به مامانم گفتم مامان. مامان زیر چشمی بهم یه نگاهی انداخت. انگار میدونست که میخوام یه چیز مهمی بگم که اون دوست نداره. یکم استراب گرفتم. اما جرأت رو توی خودم جمع کردم و یه بار تون گفتم من میخوام تربیت بدنی بخونم. میخوام برم تیم ملی. مامان همونطوری که به کار خودش مشغول بود حتی نگاه هم نکرد. گفت میخوای تربیت بدنی بخونی؟ اب نداره مامان جون. همه که قرار نیست تو این کشور کاره‌ای بشن. بالاخره مملکت حمالم نیاز داره. باورم نمیشد. چشم داشت از حدقه میزد بیرون. بغض گلومو فشار میداد. در حالی که صدام میلرزید گفتم یعنی چی؟ با همون حالت بیتفاوتی جواب داد ببین دخترم، آدم ها یا مهندس میشن یا حمال. دست بندی دیگه ای نداری. تو فقط باید انتخاب بکنی که کدوم برای تو صحیحه. حالا بگو ببینم میخوای کدوم راهو بری. سرما انداختم پایین و گفتم مهندس. من توی خانواده‌ای بزرگ شدم که خواستشون یه دختر تحصیل کرده بود. که البته خدا رو شکر خواهرام این آرزوی مامان و بابا رو برآورده کردن. مدل من اما یه جور دیگه بود. یه آدم اهل عمل. از بچگی فقط کافی بود بهم بگن چی کار کن. دیگه همه تلاشمو میکردم که تا تهش برم. هیچوقت به آخر هیچ چیزی فکر نمیکردم. فکر نمیکردم که آیا ارزش زحماتمو داره. فقط به قدمی که جلوی رام بود نگاه میکردم. یادم میاد اولین بار که میخواستم توی رینگ برم به خودم گفتم برو تو. تو اول شروع کن. سعی کن اولین مشت مسابقه رو تو بزنی. برای رسیدن به هدفهای کوچیک و بزرگ فهمیدم با تکرار و تقسیم اونا به گامهای کوچیک میتونم اونا رو عادتهای ذهنی خودم بکنم. به مرور زمان به خاطر ورزش مداوم به توانایی‌های جسمم اطمینان پیدا کرده بودم. نه اگه مشکلات نبود، اما اگه توی مسیر مشکلاتی پیش میومد با تمام وجود تلاشم میکردم که اونا رو حل بکنم. و اگر به نظرم غیر قابل حل بود سعی میکردم که با اونا کنار بیام و دوباره به حرکتم ادامه بدم. اولین بار که برای مسابقات بین المللی اعزام شدم فکر میکردم به خاطر نوع پوششم مورد تمسخر و در چشم بعضی مورد ترحم قرار میگیرم. احساس میکردم که تیمهای دیگه بودجه بیشتر و شرایط بهتری برای ورزشکارانشون قائلن. البته شاید این موضوع برای اردوی مردان اونقدر به چشم نمیومد. اما وضعیت اردوی زنان واقعا اسفبار بود. من اولین زن کیکبوکسینگ کار ایرانی بودم که با کاروان المپیک آسیایی از کشور خارج می شد. فکر می کردم اگر مدال طلا رو به دست نیارم باعث شکست تمام زنان ورزشکار کشورم شدم. اینجور افکار قدری ذهنم رو مشغول کرده بود که تمرکزم کم شده بود. خوابم به اندازه کافی نبود و احساس سرماخوردگی داشتم. رنگ زرد مدال طلا آرزوم بود. آرزویی که به دست نیامد و من با ناامیدی شکست خوردم. توی اون مسابقات به رنگی بهتر از نقره نرسیدم. کاملا سرخورده شده بودم. به هم ریخته، گیج، ناامید، خسته. شروع کردم به مطالعه درباره این که افراد چطور میتونن بهترین ورزشکار دنیا بشن. چی کار میکنن؟ من باید چی کار کنم؟ مرتب ویدیوهایی که راجع به بهترین ورزشکاران موفق دنیا بود و روش زندگی اونا رو میدیدم. دنبال راه‌های جدید برای بهتر شدن بودم. تغییرات تازه‌ای به وجود اومد. چندین دوره مسابقات که بعضی به طلا و نقره و بعضی هم بدون مدال گذشت. تا در پی این تجربه‌ها، مشاهدات و تمرین‌ها تونستم به فرمولی برسم که مدال طلای جهانی رو برام بیاره. دفعه اول که به مسابقات قهرمانی جهان رفتم، اولین مسابقه هم با قهرمان جهان بود. روانشناس ها میگن یک ماشین فکر توی سر همه انسان هاست.
که اکثرا روی امواج بدبختی سواره. حدس بزنین اون ماشینه توی ذهن من اون روز چی کار میکرد؟ با اون افکار چه احساسی رو تجربه میکردم؟ پر از استراب بودم که فقط و فقط روحیم رو تخریب میکرد. توی اون بازی شکست خوردم. همون لحظه که از رینگ پایین اومدم تصمیم گرفتم 2 سال تمام تلاشم رو بکنم برای اینکه بهترین خودم باشم. برای بهترین بودن تمام مشاهدات و مطالعاتم از افرادی که این مسیر رو طی کرده بودن نشون میداد که فقط یک مسیر وجود داره. من هم اون مسیر رو پیدا کردم و در اون حرکت کردم. مسیری که در نهایت منو به جایی که میخواستم رسوند. من تونستم اولین زن ایرانی بشم که به مقام قهرمانی جهان کیک بوکسینگ رسید. تا حالا دیدین یا شنیدین که میگن وقتی یه گیاه داری اگر بهش توجه و عشق بدی سریعتر رشد میکنه؟ در مورد ورزشکاری هم داستان همینه. توجه به برنامه منظم و قدردانی از خود و زندگی. هر فردی برای قهرمانی نیاز به یک تصویر چشمانداز از قهرمان داره. نیاز داره تا مسیر چشمانداز خودش رو طراحی بکنه. نیاز داره گام به گام در این مسیر قدم برداره. و اگر با محدودیت‌های در درون و یا بیرون خودش روبرو میشه همواره به یاد داشته باشه که خیلی چیزها در این زندگی هست که قدردانشونه و دوباره به مسیر ادامه بده. پژوهش‌ها نشون میده که ورزشکاران المپیک در یک برنامه منظم تمرکز و تکرار کلمات کلیدی که براشون برنده شدن یا همون تصویر چشمانداز رو یادآوری میکنه نتیجه بهتری در تمرین میبینن و البته این نتیجه بهتر سرانجام در مسابقات هم اونا رو به خوبی پیش میبره. این برنامه برای بعضی صبح ها قابل اجراست. 10 دقیقه قبل از شروع روز به نکات مثبت خودشون و زندگیشون فکر میکنن. قدر داشته هاشون رو میدونن و این باعث میشه با انرژی مثبت به اجتماع برن و مفیدتر واقع بشن. بعضی هم شبها بعد از یک روز شلوغ رفتار خودشون رو مرور میکنن و تصمیم میگیرن که فردا با چه نیتی به شکار دنیا برن. برای مسابقات کشوری به استان البرز رفته بودم، یعنی کرج. با کلی استرس داشتم خودم رو گرم میکردم برای اینکه وارد رینگ بشم. تیم خوزستان کنار من نشسته بودن. اسم یکی از بازیکنانش رو توی بلنگو صدا کردن که برای بازی به سمت رینگ بره. بدون اینکه گرم کنه شروع کرد به پوشیدن وسایلش. با تعجب ازش پرسیدم گرم نمی کنی؟ جواب داد گرم؟ تو یه آهنگ بندری بذارم و خودم گرمم. رفت بالا و تا اونجایی که می شد کتک خورد. اون روز برای اولین بار معنی گرم کردن قبل از اجرای حرکات ورزشی برام کامل جا افتاد. یعنی کافی نیست که تو یه تصویر از یه قهرمان در ذهنت داشته باشی و با خودت فکر کنی که به اون میرسی. هنر اصلی پیدا کردن و برنامه ریزی چگونگی طی این مسیره. باید قبل از اجرای حرکات خوب گرم کنی. حالا این گرم کردن بخشیش عضلانیه که قبل از مسابقه انجام میشه. بخشی از اون ذهنیه که هم قبل از مسابقه باید انجام بدیم و هم حین مسابقه بهش احتیاج داریم. و بخشی سبک زندگی ورزشکاران است. یعنی برای موفقیت یک ورزشکار بجز تمرین منظم پیروی از یک سبک زندگی ورزشی که باید با همون جدیت تمرین فیزیکی بهش نگاه بشه لازمه کاره. توجه به خواب، اکسیژن رسانی، آب کافی، تغذیه صحیح و تمرکز ذهن. یک ورزشکار نیاز به اکسیژن کافی برای اجرای حرکاتش داره. این اکسیژن باید از راه بینی وارد ششها بشه. چون هوایی که از طریق دهان وارد ششها میشه برای عضلاتمون قابل استفاده نیست. تا حالا شده وقتی دارید با تمام وجود میدوین دچار درد شدید ناحیه زیر شکم بشین؟ این درد به حدیه که قادر به ادامه حرکت نیستین. این به خاطر اینه که هوایی که وارد ششها شده پرفشار و با دمای نامساعد و پرسرعت وارد بدنتون شده. ششهاتون به دیافراگم فشار میده و دیافراگم به اعضای داخلی و شما درد شدیدی در ناحیه زیر شکم تجربه میکنید. کار بینی به غیر از فیلتر کردن گرد و غبار، مرطوب کردن، گرم کردن و به اندازه ظرفیت ششها وارد کردن اکسیژن به ششهاست.
پس یه ورزشکار باید یاد بگیره که چطوری تنفس میتونه به کمک اون بیاد تا ریتم سیستم بدنش رو در بهترین حالت عمل کرد در بیاره. برای مسابقات قهرمانی آسیا قرار بود به کشور هند بریم. نمیدونم چقدر از رشته کیک بوکسینگ اطلاع دارین، اما ورزشکاران برای شرکت در مسابقه باید وزن بکشن. برای همین غذا خوردن از تمرین کردن برای کنترل وزن مهمتره، هرچند که مکمل هم هستن. برای اخذ ویزا به سفارت رفتیم. کارمون هر روز به تعویق میافتاد. یک بار مدارک کافی نبود، یک بار مسئول سفارت نبود. خلاصه شب قبل از پرواز تا آخرین وقت سفارت صبر کردیم و آخر انجام نشد. ویزا رو نتونستیم بگیریم و دست از پا درازتر برگشتیم. فکر کنین یه ورزشکار برای مسابقاتی در حد قهرمانی آسیا به مدت 8 هفته تمرینات منسجم و رژیم غذایی بسیار دقیق داره. به اضافه استرس مسابقات و نگرانی برای وزن کشی. هر روز دو نوبت تمرین سنگین داره که تعداد زیادی از این تمرینات حرکات دو به دو یا بهتره بگم همون کتککاریه. میخوام زبون ساده بهتون بگم که فشار جسمی و روانی بسیار زیاده. بعد از اینکه سفارت بست و ما دست از پا درازتر اومدیم بیرون، بچه ها دیگه صبرشون تموم شده بود و امیدشون ناامید. همگی به اتفاق رفتیم یک پیتزا فروشی و دلی از عزا درآوردیم. در حدی سفارش دادیم و خوردیم که مدیریت رستوران چند اوردر سیب زمینی سرخ کرده بهمون کادو داد، که البته ما تک تک اونا رو با سس اضافه نوش جان کردیم. شب با هر بدبختی و دلدری که بود خودم رو به خونه رسوندم تا بخوابم. صبح با صدای زنگ تلفن از خواب بیدار شدم. مسئول اعزام مسابقات بود. با صدای خوشحال گفت: خانم لاری، مژده، امشب اعزام میشین. میتونم بگم تو زندگیم انقدر نترسیده بودم، در حدی که از خدا میخواستم پیتزا خوری دیشب یک رویا بوده باشه. بدو بدو رفتم روی وزنه و با 4 کیلو اضافه وزن مواجه شدم. البته لازمه بگم که این اضافه وزن یک به صورت کاذبه، به این علت که ورزشکار سدیم مصرفی خودش رو در هنگام تمرینات اردویی کنترل میکنه که این به علت جذب آب و کنترل وزنه. اما اعزام اون شب معنیش این بود که من تا 12 ساعت آینده باید وزن میکشیدم. دیگه نه آبی نوشیدم و نه غذایی خوردم. وسایلمو بستم و رفتم به سمت فرودگاه. وقتی که به هند رسیدیم، به اتفاق کیسه زباله پوشیدیم، دمای اتاق هتل رو گرم کردیم و ساعتها تناب زدیم و حرکت کردیم تا من تونستم این 4 کیلو رو کم بکنم، که البته این کم کردن به صورت کاذبه، یعنی با عرق کردن. وقتی که روی وزن رسیدم، روحم داشت از بدنم جدا می شد، اما بالاخره این وزن رو کم کرده بودم. هنوز که هنوزه شاید سالی یک بار سیب زمینی سرخ کرده می خورم. یک ورزشکار به غذا به عنوان سوخت بدنش نگاه میکنه. مرتب دنبال یک رژیم غذایی صحیحه که بتونه اجرای خودش رو بهتر بکنه یا عضله اضافه بکنه و چربی رو کاهش بده. یک ورزشکار مرد با میانگین وزن 70 کیلو روزانه 5 تا 7 لیتر آب مصرف میکنه. یک ورزشکار زن با میانگین وزن 60 کیلو 4 تا 6 لیتر. آب خوردن دمای بدن رو متعادل میکنه. دمای متعادل به خواب عمیق کمک میکنه. کمک میکنه که ویتامین های محلول در آب به راحتی به بدنمون برسن. آب خوردن زیاد باعث میشه که کمتر مریض بشیم. راحتتر عرق بکنیم. بدنمون راحتتر گرم بشه و از آسیب دیدگی به دور بمونیم. پس یه ورزشکار باید یاد بگیره که چطوری تغذیه خودش رو برای کسب میزان مناسب انرژی تنظیم بکنه، تا بتونه قدرت بهینه سیستم بدنش رو تحت کنترل خودش در بیاره. همه ما ورزشکار نیستیم. ورزشکار هم نمیخوایم بشیم. اما همه ما برای زندگی بهتر داشتن سعی میکنیم. یا میتونم بگم دوست داریم ورزشکارانه زندگی کنیم. اگر شما هم جزء افرادی هستیم که دلتون میخواد خوب زندگی کنین، صرف نظر از اینکه ورزشکار هستید یا نیستید، یادتون باشه برای داشتن یک سبک زندگی مناسب حتما نباید وضعیت مالی خوب داشت یا ورزشکار حرفه‌ای بود یا ذهنی آرام و بیچالش داشت تا هیچ دغدغه‌ای نداشته باشه. فقط کافیه که تصمیم بگیریم
به خودمون، به وجود خودمون اطمینان داشته باشیم و به توانایی هامون اهمیت بدیم. مثل یک زن ایرانی که با همه نابرابری های اجتماعی، حقوقی، فرهنگی و ورزشی تلاش میکنه چالش های زندگی رو بشناسیم، به خودمون بگیم کجا میخوایم بریم و برای اونجا رفتن به چه چیزهایی نیاز داریم. برنامه ریزی و بعد حرکت، مرور برنامه انجام شده و بعد دوباره گام بعدی، و این فرمول موفقیته. وقتی یک ورزشکار رو نگاه میکنیم، جذب اعتماد به نفسی میشیم که نسبت به کارش داره. اما این اعتماد به نفس از کجا میاد؟ این اعتماد به نفس از تمامی زحماتی که هنگام دوره آمادگی کشیده میاد. این اعتماد به نفس دست یافتنی است، اما باید به خاطرش زحمت کشید.